سلام. چت جی پی تی امروز یه امکان تازه رو اضافه کرده که به نظرم هم به درد کدنویس ها میخوره، هم به درد روزنامه نگاران میخوره، هم به درد دانش آموزا و دانشجوها میخوره و هر کسی که تحقیقاتی میکنه، وبلاگ مینویسه و با نوشتن سر و کار داره یا با آموختن میتونه ازش استفاده بکنه. اینجا تاکیدم بیشتر روی مسئله نوشتن مقالات و ایناست، مثال هایی که میزنم. اما بریم ببینیم امکانی که تازه روی سرویس های پولیش فراهم کرده، سرویس هایی که $20 در ماه هست و به نظر من فوق العاده است، چیه. بریم ببینیم که چی به چیه و این امکان باحال و خفن چجوری هست. سایت چت جی پی تی رو که باز میکنیم با اکانت پولی که باشه، اکانتی که حالا چه تیم باشه، چه بیزینس باشه، چه شخصی باشه، اینجا میتونید شما معمولا خب ببینید که این بالا یک منوی هست که برای چیزای قدیمیتون، برای اینکه فایل جدید باز کنید و برای اینکه انتخاب کنید که از کدوم انجینش در واقع استفاده کنه، کدوم امکاناتش بهره ببرید. اما چیه؟ یکیش که چت جی پی تی فور او این هاست و O1 پریویو و مینی که جدید اضافه شده تقریبا، و یک امکان جدید اضافه شده اینجا که نوشته GPT for O with Canvas Beta Collaborate on Writing and Code. یه امکان ویژه است که شما میتونید بر اساس اون برای کد نویسی و برای مقاله نویسی و کارهای مختلفی که حالا حول و حوش این انجام میشه خیلی خوب از این امکان استفاده کنید. امتحان میکنیم. مثلا میگیم که یک مقاله‌ای که متن در واقع توضیحاتیه که تو ویدئوی قبلی که منتشر کردم توی کانال گذاشتم رو میاریم و بهش میگیم که این مقاله تحلیل سخنان امیر طاهری را برایم به عنوان یک مقاله تازه اصلاح شده و خلاصه شده بنویس. مثلا این متن میدم بهش، چیکار میکنه؟ شروع میکنه به شکل مقاله. وقتی میفهمه منطقش منطق مقاله‌ایه، اون رو مینویسه به شکلی که یک جدول کنارش وجود داره. مقاله رو براش بازنویسی کرد و برای من خبر رو اینجا نوشت. حالا چند تا امکان دارم. مثلا میتونم تغییراتی بدم که دوست دارم، یا بیام الان در کنارش بنویسم برای این مقاله میان تیتر اضافه کن. شروع میکنه همون رو، ببینید در جا داره تغییر میکنه و متن رو ویرایش کرد، جدید کرد و یک میان تیترهایی به خیال خودش حالا اضافه کرد. میان تیتر البته میان تیتر منظورم ساب هدر است. ببینیم میذاره ادیتینگ و شروع میکنه یک سری تغییرات دادن دوباره. حالا میخوایم بگیم که جدولی شامل نظریات امیر طاهری درباره موضوعات مختلف را به آن اضافه کن. همینجا شروع میکنه تغییرات رو اعمال کردن و جدول نظریات امیر طاهری رو در این تحلیلی که داشتیم بهش اضافه کرده که وضعیت ایران از نظرش چیه، تهدیدهای اسرائیل چیه، دیپلماسی چیه، پیام‌رسانی جنگ چیه، نتانیاهو چه نظری داره، فلان چیه، و نکته بندی کرد همه اینا رو. حالا شما میتونید کارهای مختلف دیگه ای بکنید. مثلا اینکه یک گزینه‌های فوق‌العاده‌ای داره که بیاین اینا رو با هم مرور کنیم. اینجوری بیارمش بالا که دیده بشه تو کادر. خب اینجا گزینه‌ای هست که روی این که میزنین میگه ایموجی اضافه کن. آماده این؟ بذاریم که متن ایموجی دار شه. ایموجی ها اضافه شن. گزینه‌های دیگه‌ای که داره، حالا تا ایموجی بیاد اینترنت هم باید در نظر بگیرید دیگه کیفیتش. امکان در واقع پولیش نهایی، ویرایش نهایی داره. امکان این داره که طول مقاله رو دستکاری کنید، زیاد کم کنید. میزان مخاطبش، جنس مخاطبش رو هم اصلاح کنید که لولش چقدر باشه، از مثلا مهد کودک تا تحصیل کرده های مدارس، کالج، های اسکول و همه اینها و میدل اسکول و اینها میتونید دستکاری کنید و بر اساس اون به شما متن‌های تازه‌ای بده. و میتونید تغییرات در واقع دیزاینی رو هم بیاین تجربه کنیم. مثلا تیتر را رنگی کن و جدول را هم رنگی کن. ببینیم چیکار میکنه. با کد HTMLش چیزهایی رو اضافه کرد که الان تیترش بلوه،
اگه اینو کپی کنید توی بلاگتون و این جدول رو هم برداشته برای ما رنگی کرده بر اساس کد نویسیش. حالا یک کار دیگه که میکنین اینه که مثلا میگین که یا مثلا اینو ببندیم جدید مقاله ای درباره هوش مصنوعی و ارتباط آن با آب و هوا بنویس. اصلا لازم نیست مقاله رو حتما از قبل خودتون نوشته باشید. الان یک مقاله نوشت درباره آب و هوا و تأثیر اون روی هوش مصنوعی و هوش مصنوعی تأثیرش روی آب و هوا. حالا به فارسی خوبم داره مینویسه دیگه. هوش مصنوعی میتونه با تحلیل دقیق داده ها و ارائه راهکارهای هوشمند نقش مهمی در کاهش اثرات تغییرات آب و هوایی ایفا کند. حالا متن را مثلا توش می‌نویسیم چالش های هوش مصنوعی درباره آب و هوا چیست. این در شما میتونید درس بخونید، حتی بیاین بنویسید که مقالاتتون رو بذارین توش، فایلاتون رو بیارید، محتواشو بذارید و بعد از توش سوال بپرسید و هی خروجی که میخواین رو بنویسید. این مقاله رو الان پخت در واقع چالش ها و محدودیت ها رو بیشتر کرد، نتیجه گیری رو اضافه کرد. این حالا مثلا مقدمه ای درباره هوش مصنوعی در دهه گذشته در ابتدای مقاله اضافه کن. حالا دوباره میاد متن رو اونجوری که خواستید می‌نویسه. یعنی در واقع فرض کنید که یک نفر انسان که دستیارتونه، دستیار وفادار و عالم و این هاست و دیتا داره و فهیم خیلی، اون پشت نشسته و کارهایی که میگی رو انجام میده. اما خب ممکنه اشتباه بکنه، ممکنه اشکال داشته باشه کاراش. راستی آزمایی دوباره متن دیگه با خودتونه، چون یه ذره چت جی پی تی خالی بند هم هست. این خدمات رو داره روی سرویسی میده که $20 در ماه و کنارش خدمات دیگه ای هم داره میده، خدماتی که همه خدمات هست دیگه. در واقع شما میتونید همین الان با دستیار صوتیش حرف بزنید که فارسیش خیلی خوب شده و با اون میتونید صحبت کنید. 15 دقیقه البته قرار اون رو رایگان بهتون بده. و یک مزیت دیگه ای که خب دربارش صحبت نکردیم تا الان، این سرویس کانواس داره، اونم این که کد نویسی شما میتونید بکنید. یعنی میتونید بنویسید که مثلا یک کد رایت code in Python مثلا for simple game و شروع میکنه براتون کد نرم افزاری که خواسته بودین رو مینویسه، یا کد خودتون رو میدین و ایرادش رو براتون میگیره و بعد میگین که مثلا ران کنه، ببینیم میتونه ران کنه. اینو داره میگه که چیا رو باید نصب کنید، چیا رو باید ساپورت کنه. شما میتونید اینها رو اعمال کنید و run input خیلی کد نویسی بلد نیستم راستش، ولی میدونم که میشه این کد رو برداشت برد حالا روی هر جایی که میخواین و اینو اصلاح کنه یا اجرا کنه و برنامه‌تون رو کامل کنه. این یک مزیت خیلی بزرگه که خب داره فراهم میشه. و از طرف دیگه امکان این هست که وقتی میخواین ازش استفاده کنید از سرویس های مختلفی مثل مایکروسافت وان درایو و گوگل درایو و خود کامپیوترتون فایل هایی رو به اون اضافه کنید. مثلا اگر بخوام یک فایل رو بهش اضافه کنم، ببینم چی میشه. الان برای خبر قبلی که درباره شبکه من تو بود، من مطلب اطلاعیه‌اش رو مثلا سیو کرده بودم، من داشتم میگم مقاله‌ای بر اساس این محتوای داخل عکس برایم بنویس. ببینیم چیکار می‌کنه. داره مقاله‌ای درباره من و تو بر اساس اطلاعاتی که توی اون اطلاعیه بود برام نوشت و حالا من میتونم مثلا بیام صفحات مختلف اضافه کنم، پیشینه خبر رو اضافه کنم، نقل قول ها رو اضافه کنم و در نهایت یک متن شسته رفته‌ای به من بده که من اون رو راستی آزمایی کنم و اونجور که میخوام اصلاح کنم و منتشر کنم یا مثلا برای ویدئو آماده کنم. پیشنهادتون چیه؟ فکر می‌کنید در چه زمینه‌ای خیلی به درد می‌خوره و آیا اصلا این روند رو ادامه بدیم، این امکانات مختلف برنامه‌ها، هوش مصنوعی، کلکه و قلقاش و اینها رو، یا نه؟ برام بنویسید.
من با ویدئوی بعدی خیلی زود سعی میکنم برگردم.